چطوری زخمی شدی؟ دارم باهات حرف میزنم. چطوری زخمی شدی؟ همینطوری. دروغه. کی بهت گفت بری خونمون؟ کی بهت گفت پاشی بری خونمون و خودتو به خونوادم نشون بدی؟ برای چی رفتی اونجا؟ خوب کردم. دوباره هم میرم. تا وقتی خونوادت نبخشن تو رو از خودشون ندونن بازم میرم. شروین چیو ببخشن؟ بعدم خونوادم برای چی من از خودشون بدونن؟ زندگیشون به خاطر من نابود شده. همه چیو با دستای خودت خراب کردی و حالم دنبال بخشش را افتادی. چیو میخوای ثابت کنی؟ میخوای به خانوادم نشون بدی که هر کاری که کردی منم توش باهات شریک بودم و پا به پات اومدم و فرار کردم؟ اشتباه متوجه شدی. رفتم با برادرت صحبت کنم ولی خب داداشم چی کار کرد؟ عجب جوابی بهت داد. خوشحال شدی؟ من به ترحم و دلسوزی تو هیچ احتیاجی ندارم. دیگه هم لازم نیست که بری پیش خانوادم و وکیل وسیم بشی شروین، وگرنه از وگرنه به بعد و برام توضیح بده. جلو تو نمیگیرم. من همه سعیمو میکنم حتی اگه آخرش برادرت منو بکشه. برای چی این کارا رو میکنی؟ میخوای به من نشون بدی که یه قهرمانی؟ یا مثلا خیلی خوبی؟ شروین این تلاشای تو هیچ فایده ای ندارن. نمیخوام چیزی رو بهت ثابت کنم آیسان. فقط میخوام جایگاهی که از دست دادی رو بهت برگردونم. میدونی شروین این حرفا از زبون تو اصلاً جالب نیست. زندگی کیا تھی کہ جینے کی طرح جی نہ سکے. زندگی کیا تھی کہ جینے کی طرح جی نہ سکے. غم کے جھونکے تھے جو سانسوں کی جگہ چلتے رہے. ساتھ رہ کے بھی جلاتی ہے جدائی ایسے جیسے دیوانہ کوئی عشق کی آتش میں جلے. بس میں نہ ہو جو کر جانا عشق ہے. بس میں نہ ہو جو کر جانا عشق ہے. جا کے ادھر سے لوٹ آنا عشق ہے. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے. پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے. پل میں بنا دے جو دیوانہ کی گلی میں مر جانا عشق ہے. پل میں بنا دے جو دیوانہ. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے. پل میں